روستا هستین، خود شما میدانید که چی بگید دیگه، ما به شما یاد نمیدیم. اجازه میدهید تذکری به همکیشان خود داده که اونها یه فکر نکنن من از علویان هستم. بله اجازه دارم؟ بفرمایید. به ایشان عرض کنم که برادران ما، تاریخ را که ما ورق میزنیم راجع به میلاد ما پیش از این ها نوشته شده است. تیر که به سینه ایشان اصابت نکرده است، متاسفانه از راه معقد ایشان را شهید کردن، چون مبارکشان را پاره پاره کردن و ما را گریان کردن. ما چی بگوییم؟ ما شیعیان برای موالیان بر سر و سینه میزنن، ما هم بر سر میزنیم، باید بر در بزنیم، چون از همین مجرا مولای ما را شهید کردن. ناراحت نشوید. اون آقای حشمی میگوید باید جشن گرفت روز روح از ربیع.